از قلب من به قلب شما این کلاس تقدیم میشه. ناماسته، من سمین هستم و شما تو روز جهانی یوگا به یک کلاس یوگای دیگه همراه من خوش اومدین. از صمیم قلبم این روز رو به همه شما تبریک میگم. درسته که امروز روز جهانی یوگاست و این کلاس برای اولین بار توی این روز به شما تقدیم میشه، ولی هر روز یوگاست و شما هر روز دیگه ای هم میتونید همراه این کلاس تمرین بکنید، چون که کلاس امروزمون فول بادیه، یعنی که قرار روی قسمت‌های مختلف بدنمون یا بهتر بگم کل بدنمون کار کنیم. برای کلاس امروز من همراه خودم 2 آجر یوگا دارم، ولی اگر شما آجر یوگا نداشته باشیدم میتونید همراه این کلاس بشید. هر وقت آماده بودین روی مد با لبخند میبینمتون. برای شروع میریم که از نفس شروع کنیم مثل همیشه و قرار هستش که امروز چون کلاسمون خیلی ویژه هستش یه مقداری تایم طولانی تری رو توی نفس باقی بمونیم و با همدیگه تکنیک پرانایمایی رو انجام بدیم. حتما تا انتهای کلاس همراه باشین چون قراره که شواسانای ویژه هم داشته باشیم. پس لطفا از یک وضعیت راحت ترجیحاً نشسته روی متتون شروع میکنید. میتونید همراه من چشماتون رو ببندین یا میتونید چشماتون رو باز یا نیمه باز نگه دارید. سرشونه ها رو رول میکنیم به سمت بالا و بعد رها میکنیم، از گوشمون دور میکنیم، توی یک وضعیت ریلکس نگهش میداریم. مهرهای کمرمون رو ریلکس ولی صاف، قد بالا تن بلند نگه میداریم. لگنمون، زانوهامون در یک وضعیت راحت قرار گرفته و سنگینی وزنمون به سمت مت و به سمت زمین رها شده. عضلات بدنمون ریلکسه، ذهنمون آگاه و در لحظه. یه دم عمیق از راه بینی، یه بازدم عمیق از راه بینی. ادامه میدیم، دم، بازدم از راه بینی. هیچ عجله‌ای نداریم، با هر دم و بازدم سعی میکنیم که تمرکزمون رو بیاریم. شما ادامه بدین لطفاً به دم و بازدمتون. تمرکز رو بیاریم به لحظه حال، به تمرینمون. با هر دم و بازدم بدن رو آگاه تر میکنیم، ذهن رو آگاه تر میکنیم. دم، بازدم، دم میگیریم از راه بینی، قفسه سینه پر میشه از هوا. بازدم، سرشونه ها رها میشه به سمت زمین. دم میگیریم از راه بینی، شکممون پر میشه از هوا. بازدم، نافمون میره به سمت مهرهای کمر و شکم خالی میشه از هوا. دم، بازدم، دم، بازدم. انگشت شستمون رو میاریم میذاریم گوشه بینی سمت راستمون رو میبندیم باهاش. اگر انحراف بینی دارید میتونید یه مقداری آزادتر نگهش دارید. دم و بازدممون رو ادامه میدیم و فقط از سمت چپ هستش. دم، بازدم، دم، بازدم. یه بار دیگه، دم از راه بینی، بازدم از راه بینی. دستمون رو رها میکنیم، جهت مخالف رو این بار سمت چپ رو میگیریم با انگشت شستمون. دم، بازدم از راه بینی، از سمت راست. دم، بازدم، یه بار دیگه، دم و بازدم. رها میکنید. برای چند ثانیه اینجا باقی میمونین. توجه رو میارید روی بدنتون، به تمرینتون.
و هر وقت که آماده بودین آروم آروم چشماتون رو باز میکنید. همراه با لبخند دستاتون رو در 2 تا طرف بدنتون کشیده نگه میدارین. انگشتا رو از هم دیگه فاصله میدین. دم میگیرین. همراه با بازدم دست راست روی مد، دست چپ بالای سر، پهلوها کشیده. قفسه سینه رو رول نکنید. قفسه سینه رو باز نگه دارید. نگاه به سمت روبرو، قد گردن بلند. دم میگیرین. دستا رو یه بار دیگه میارین 2 تا طرف بدنتون، جهت مخالف، سمت چپ، پهلوی سمت راست کشیده، قد بالا تنه بلند، قفسه سینه باز. دم و بازدم. دم، دستا در 2 سمت بدن، یک بار دیگه به سمت راست. این بار ببینید میتونید با دستاتون قدم بردارید، یه خورده دورتر بشین و پهلوها رو کشیده تر نگه دارید، به شرط اینکه لگنتون بلند نشه. دم و بازدم. ادامه میدید. دم میگیرین. دست 2 تا سمت بدن، یه بار دیگه سمت چپ. دم و بازدم و رها میکنیم. میایم به سمت بالا. دم میگیریم. دستا کشیده در 2 سمت بدنمون. دست چپ به دست راست به زانوی چپ، دست چپ بالای سر. نگاه میره به سمت بالا، به سمت چپ، بدونی که لگنمون از روی مت بلند شه، بدونی که زانومون رو بکشیم. سعی میکنیم زانومون رو دور کنیم. دستمون کشیده. دم و بازدم. حبس دم نداریم. دم میگیریم. دستا در 2 سمت بدنمون. بازدم. جهتمون رو تغییر میدیم. دم و بازدم. گردنتون رو تنس نکنین. گردن ریلکس هستش. قد گردن بلنده. دم، دستا کشیده در 2 سمت بدن. بازدم. بدن رو میچرخونیم به سمت راست. دست راستمون پشت بدن، دست چپمون به زانوی راست. اگر انعطافش رو دارید میتونید دستتون رو رول کنید پشت بدنتون و رون سمت چپتون رو با دست راستتون بگیرید. باقی میمونین. بعد چند تنفس دم و بازدم. سرشونه کاملا رول شده به سمت عقب. قفسه سینه باز شده. استرچ خیلی خیلی خوبی روی شونه سمت راستتون به طور خاص احساس میکنید. باقی بمونید. نفس بکشید. هر چقدر که نفس عمیق‌تری داشته باشین، با نفستون همراه بشین، موندن توی حرکات راحت تر میشه برای شما و عمیق‌تر. رها میکنید. همراه با بازدم. دم میگیرین. دستا کشیده. بازدم. جهت مخالفمون رو تکرار میکنیم. همه اون توضیحاتی که اون ور دادم و این ورم تکرار میکنیم. دم و بازدم. اگر دستتون میرسه هی میتونید عمیق‌تر بشید، هی قدم بردارید، هی بدن رو بچرخونید به سمت عقب. سرشونه رو هی رول کنین. تویستتون، پیچشتون هی عمیق‌تر و عمیق‌تر میشه. دم و بازدم. دم و بازدم. باقی بمونید. لبخند بزنید. دم و بازدم. دم و بازدم و رها میکنیم. یک بار دیگه هر 2 تا سمتمون رو تکرار میکنیم. دم، دستا کشیده. بازدم به سمت راست. نفس بکشید. حبس دم نداریم. یه بار دیگه دم و سمت چپ. دم و بازدم. تا هر جایی که بدنتون به شما اجازه میده توی همون وضعیت باقی بمونید. به زور سعی نکنید که عمیق‌تر بشید. سعی کنید که توی حرکت آروم آروم بدنتون رو باز کنید و به مرور زمان با تمرین، با تعهد آروم آروم این اتفاق میفته. رها میکنید. اگر نیاز شیکی به بالا تنتون بدین حتما این کار بکنید. پاهاتون رو باز میکنید بیشتر از عرض لگن تقریبا. انگشتاتون رو میکشید به سمت خودتون. فلکس میکنید. دستا بالای سر، قد بالا تنه کشیده. بدن رو میچرخونید به سمت راست. میرید به سمت پای راستتون. نگهش میدارید. 3 2
یک، پشتتون رو رول نکنید. سعی کنید تا جایی که میتونید قد بالا تنه رو بلند نگه دارید و کشش رو پشت پای راستتون احساس میکنید. دم میگیرید، قد بالا تنه بلند، رول نمیشیم. با قد بالا تنه بلند بالا تنه رو میچرخونیم به سمت چپ و میریم سمت چپمون، نگهش میداریم، رول نمیکنیم. 3 2 1 میایم به سمت بالا. یه بار دیگه میریم به سمت راست. اگر دستمون میرسه دست رو میرسونیم به پا، اگر نمیرسه هر جای دیگه از پامون که میرسه، انگشتامون فلکسه، میریم به سمت پامون، استرچ رو پشت پامون داریم، عضلاتمون رو بیدار میکنیم. دم و بازدم، هر دم و بازدم عمیق‌تر میشیم. دم و بازدم، پشتمون رو رول نمی کنیم، قد بالا تنه رو بلند نگه میداریم و رها میکنیم. همین کار برای سمت چپ تکرار میکنیم. اول قد بالا تنه رو بلند و بعد میریم به سمت چپ. دم و بازدم، باقی میمونیم. دم و بازدم، دم و بازدم و رها میکنیم. یه شیکی به پاهامون میدیم اگر نیاز هستش که انگشتامون از خودمون دور کنیم، نزدیک کنیم، پوینت کنیم، عضلاتمون بیدار بشه، حتما این کار رو انجام بدیم. آجرامون رو برمیداریم، میایم روی متمون، به اندازه عرض شونه آجرمون رو میذاریم، دستامون رو میذاریم وسط آجرمون، نه پایینش نه بالاش، وسط آجرمون که کاملا جای دست داشته باشیم و حتما دقت کنیم که به اندازه عرض شونه باشه. میخوایم بریم توی حرکت پاپی پوز تقریبا قرار بگیریم، ولی یه مقداری عمیق‌تر. یه مقداری با زانوهامون میریم عقب، انگشتامون رو تاک میکنیم برای اینکه کنترل بیشتری داشته باشیم اگر راحت‌تر هستین. لگن رو اول میفرستیم به سمت عقب، سرمون رو بین بازوهامون نگه میداریم برای اینکه قفسه سینمون برسه به سمت مد. پشتمون رو خیلی گود نمی کنیم و سرمون رو رها کنیم. درسته؟ تا جایی که میتونیم لگن رو اول میفرستیم به سمت عقب، اگر نیاز هستش زیر زانوهاتون ساپورت بذارید و بعد آروم آروم سرمون در امتداد بازوها، سینه رو میفرستیم به سمت متمون. این لگن هم خیلی بالا نیستش، روی پاشنه هام هم ننشسته، یه جایی تقریبا بین پاپی پوز و حرکت بچه هستش. عضلات پشتمون رو کشیده نگه میداریم، عضلات لتمون رو بیدار میکنیم، عضلات زیر بغلمون رو کشیده میکنیم، پشتمون رو کاملا داریم استرچ میدیم، سرمون رو بیش از اندازه به متن نزدیک نمیکنیم که به سرشونهامون فشار بیاد. گوشامون و بازوهامون در امتداد هم دیگه هستن. اگر به زانوها فشار میاد زیرش ساپورت بذارید و بعد آروم آروم به کمک دستاتون لگن رو میکشید به سمت بالا. حالا ازتون میخوام که لطفاً آجرتون رو بیارید بذارید جایی که زانوهاتون قرار میگیره. اگر آجرم ندارید میتونید بدون آجرم این کار رو انجام بدید. زانوها رو میذاریم روی آجرمون، دستامون رو میذاریم روی ساعدمون نزدیک به آجرمون. میخوام بریم یه استرچ خیلی خوبی به عضلات پشت بدنمون بدیم، مخصوصا واسه کسایی که پشت میز میشینن، عضلاتشون گرفته هستش، همیشه تو گوشیشون هستن. خیلی حرکت استرچ خوبی هستش. زانوها روی آجرمون هستش به اندازه عرض لگن. آرنجامون رو تقریبا نزدیک به آجرمون میذاریم و بعد دست راست راست روی مت، دست چپ کشیده توی حالت حرکت باز دوباره بچه یا پاپی پوز. لگن میاد به سمت بالا و کشش رو کاملا سمت چپمون احساس میکنیم. جهتمون رو تغییر میدیم. حالا این بار دست راستمون کشیده، دست چپمون روی مت هستش و بعد رها میکنیم. یه بار دیگه آجرامون رو برمیداریم. این بار یکی از آجرامون رو میذاریم به سمت پهنش و یکیش هم از سمت بلندش. دستمون رو میذاریم روی آجرمون، انگشتامون رو تاک میکنیم، باز مجددا سرمون بین بازوهامون هستش، خیلی پایین نمیره. تا جایی که میتونیم سعی میکنیم که قفسه سینه رو بفرستیم به سمت متمون بدون اینکه سرمون بخواد خیلی بره به سمت پایین. عضلات پشتمون کشیده، قد بالا تنه بلند و رها میکنیم. آجرامون رو فعلا میذاریم یه گوشه بمونه.
اگر نیاز بود برای چند ثانیه میتونید توی حرکت بچه استراحت بکنید، اگر نه همراه من ادامه بدید. توی حرکت تیبل تاپ قرار میگیریم. مثل همیشه حد و اندازه‌مون رو چک میکنیم. دستا زیر سرشونه، پاهامون، زانوهامون زیر لگن. حرکت کت اند کاو، نافمون رو میفرستیم به سمت مت، سرشونه ها باز میشه، نگاه به سمت جلو، قد گردن بلند، دم میگیریم، بازدم، پشتمون رو رول میکنیم، چونه رو به قفسه سینه نزدیک میکنیم، دم میگیریم، قفسه سینه به سمت جلو، سرشونه ها از گوش دور میشه، بازدم، پشتمون رو رول میکنیم، دم میگیریم، قفسه سینه به سمت جلو، بازدم، پشتمون رو رول میکنیم. یه بار دیگه دم، نگهش میداریم، 3، دم و بازدم، 2، دم و بازدم، 1، همراه بازدم پشتمون رو رول میکنیم، نافمون میره به سمت سقف، با دستامون متمون رو پس میزنیم انگار که داریم در خلاف جهت گرانش زمین، دستامون رو فشار میدیم، نگهش میداریم. 2 تای دیگه، دم و بازدم، حبس دم نداریم، دم و بازدم و رها میکنیم. تو حرکت تیبل تاپ قرار میگیریم. دست راستمون کشیده بالای سر، نگاهمون میچرخه به سمت راست، نگهش میداریم، 3، 2، 1، دست چپمون رو کشیده به سمت بالا، جهتمون رو تغییر میدیم، 3، 2، 1، قفسه سینه رو باز میکنیم، دستامون رو میذاریم روی متمون، پای راستمون کشیده میره به سمت عقب، انگشتامون رو تاک میکنیم، لگن رو میفرستیم به سمت عقب، کشش پشت پا رو داریم، پشتتون رو گود نکنید، تا جایی که میتونی سعی کنید که استخوان دنبالشه رو بفرستیم به سمت عقب و نافتون رو فعال نگه داریم. جهتتون رو تغییر میدیم، پای چپ کشیده به سمت عقب، دم و بازدم، دم و بازدم و رها میکنیم. دم میگیریم، انگشتامون رو تاک میکنیم، زانوها رو بلند میکنیم، خیلی جزئی از روی متمون نگهش میداریم، کورمون رو اکتیو میکنیم، 5، 4، دم و بازدم، 3، شما میتونید 2 تای دیگه، 1، با زانوی خم لگن رو میفرستیم به سمت بالا، پشتمون رو کشیده نگه میداریم و بعد آروم آروم وارد حرکت سگ سر به پایین میشیم و زانوهامون رو صاف میکنیم تا جایی که برامون امکانش هست. اگر نمیتونید پاشنه ها رو بالا نگه داریم و زانوها رو خم، اشکالی نداره. اما اگر میتونید آروم آروم پاشنه ها رو بفرستیم به سمت متتون. پشتتون کشیده هستش، باقی میمونید، 3، 2 و 1. پای راستمون میره به سمت بالا، کشیده لگنمون رو باز میکنیم، زانوی راستمون رو میشکنیم، پای راستمون میره به سمت چپ، لگنمون باز میشه و تا جایی میتونیم سرمون رو به سمت زانوها میفرستیم و عضلات پشت پا رو همزمان با لگن کشیده نگهش میداریم، 3، 2، 1. پای راستمون رو بین دستامون میذاریم، زانوی چپمون رو میذاریم روی متمون، دست چپ روی مت، دست راست میچرخه به سمت بالا، نگاهمون تویست به سمت راست هستش. دم و بازدم، دم و بازدم، دم و بازدم و بعد دستمون رو میذاریم روی متمون، لگنمون رو آروم آروم میفرستیم به سمت عقب، پای جلویمون رو، پای راستمون رو صاف میکنیم، زانوش رو به سمت جلو خم میشیم، هاف اسپلیت 180 نیمه، عضلات پشت پا رو بیدار میکنیم، 4 سر رونمون اکتیو هستش، پشتمون صافه، پشتمون رول نیست و بعد یه بار دیگه لگن رو میفرستیم به سمت جلو، زاویه پای جلویی 90 درجه هستش، دم میگیریم، دستا کشیده بالای سر، انگشتای شستمون رو از پشت میبریم بین تیغه های سرشونمون و قفسه سینه رو وا میکنیم، آرنجامون از هم خیلی باز نمیکنیم، به اندازه عرض سرشونه نگهش میداریم، نفس میکشیم، دم و بازدم، لگن، 4 سر رون اکتیو
و بعد رها میکنیم. دستمون رو میذاریم روی متمون، بدنمون رو میچرخونیم به سمت مرکز. دست چپمون میره پشت متمون، پای راستمون کشیده، دست راستمون بالای سر. دم و بازدم، دم و بازدم و رها میکنیم. دستمون رو میذاریم روی مت، کمک میگیریم، دوتا پا رو کنار هم دیگه میذاریم. ساید پلانک، دم و بازدم 1، دم و بازدم 2، دم و بازدم 3 و رها میکنیم. بدنمون رو میچرخونیم جلوی متمون یک بار دیگه، پاهامون برمیگرده عقب. توی حرکت تیبل تاپ مجددا ادامه میدیم. توی وضعیت تیبل تاپ یک بار دیگه دست راستمون میره به سمت بالا، قفسه سینه رو وا میکنیم، نگهش میداریم. 3 2 1. جهت چپ برعکس، دست چپ میره به سمت بالا، قفسه سینه باز میشه. 3 2 1. دستمون رو میذاریم روی متمون. یه بار دیگه انگشتامون رو تاک میکنیم، کورمون رو اکتیو میکنیم، نافمون رو اکتیو میکنیم، پاها رو، زانوها رو خیلی کم بلند میکنیم، نگهش میداریم. 5 دم و بازدم 4 3 شما میتونید 2 1 و آروم لگن رو میفرستیم به سمت بالا، حرکت سگ سر به پایین. باقی میمونیم. دم و بازدم، دم و بازدم، دم و بازدم و بعد پای چپمون میره به سمت بالا تا جایی که میتونیم لگن رو باز میکنیم. زانوی چپ رو میشکنیم، پا رو میفرستیم به سمت راست، سرمون رو میفرستیم به سمت عقب و تا جایی که میتونیم قفسه سینه رو میفرستیم به سمت زانو و پشت پا و لگن رو همزمان اکتیو میکنیم و استرچ میدیم. و بعد همراه دم پای چپمون رو بین دستامون میذاریم، زانوی راست روی مت، تویست به سمت چپ میچرخیم. همه اون کارا رو میخوایم اینور الان تکرار کنیم. نگهش میداریم، روی سرشونتون نیفتین، قد بدنتون رو بلند نگه داریم، وزنتون رو بکشیم به سمت بالا، عضلاتتون رو اکتیو کنید که وزنتون روی سرشونه نیفته. نگهش میداریم، ادامه میدیم، بدن رو میچرخونیم، دستمون رو میذاریم روی متمون. یه بار دیگه هاف اسپلیت جهت مخالف، دم و بازدم، دم و بازدم، لبخند. بدن رو میکشیم به سمت جلو، زاویه پای جلوی 90 درجه، دستا به سمت بالا، انگشتای 60 میره به سمت عقب، میره به سمت تیغه سرشونه. دستا به اندازه عرض سرشونه باز هستش. دم میگیریم، بازدم. با هر دم و بازدم عمیق‌تر میشیم، تو حرکت باقی میمونیم. اگر چالش داره یه مقداری خودمون رو به چالش میکشیم، اما اگر درد دارید و به بدنتون فشار میاد از حرکت خارج بشید. و بعد رها میکنیم، دستمون رو میذاریم روی متمون، برمیگردیم به سمت عقب. این بار من اینوری پشتم به شماست، دست راستمون پشت متمون هستش، دست چپمون میره به سمت بالا. دم و بازدم و بعد دستمون رو میذاریم روی مت، ساید پلانک جهت مخالف، نگهش میداریم. 5 4 3 2 و 1. بدنمون رو میکشیم به سمت جلوی متمون، برمیگردیم توی حرکت چایلد پوز. برای چند تنفس کوتاه استراحت میکنیم، دستا کشیده. دم میگیریم، میایم به سمت بالا، میایم روی شکممون، میخوابیم. پیشونیمون رو میذاریم روی متمون، پاهامون تقریبا به اندازه عرض متمون باز هستش.
دستا کنار سینه هستش. آرنجامون رو رول میکنیم به سمت بدن، کنار بدنمون نگه میداریم. دم میگیریم، سر رو میاریم به سمت بالا، عضلات پشت بدنمون رو اکتیو میکنیم، رها میکنیم. میتونید همراه من این کار تکرار بکنید یا اینکه میتونید دستاتون رو همزمان با سرتون بلند کنید و پاهاتون روی زمین هستش. عضلات پشتمون رو، آپر بادیمون رو میخوایم اکتیو کنیم. هر چقدر، یه لحظه به من گوش بدین، هر چقدر عضلات پشت بدنمون قوی تر بشه، فشار از روی کمر برداشته میشه و ما دیگه فشار رو روی کمرمون، قسمت پایینی کمرمون احساس نمی کنیم. پس اگر فشار روی کمرتون هستش، بدونید که دارید بیش از اندازه فشار میارید و به اندازه بدن خودتون انجام بدید. اگر نیازه دستاتون رو بذارید روی متتون و بدن رو تا جایی که میشه بیارین بالا، یا اگر این قدرت رو دارین دستا رو بلند کنید و تا جایی که میتونید بدن رو بکشید به سمت بالا. حتی میتونید دستاتون رو پشت بدنتون قلاب کنید، بدن رو بکشید به سمت بالا. دم و بازدم، دم و بازدم و رها میکنیم. با کمک دستامون بدن رو میکشیم به سمت بالا، توی حرکت پلنک قرار میگیریم. 5 4 3 2 1. سگ سر به پایین، دم و بازدم، دم و بازدم. قدم برمیدارید به سمت جلوی متتون، به سمت دستا تا نیمه بالا میاد. قفسه سینه رو میفرستید به سمت جلو، دم میگیرید به سمت جلو، خم میشید، خم به جلو، دم، دستا بالای سر، بازدم جلوی قفسه سینه توی وضعیت ایستاده جلوی متتون. دم میگیریم، دستا رو میبریم بالای سرمون، بازدم، لگن رو میاریم به سمت پایین، حرکت صندلی، نگهش میداریم. 5 4 پشتتون رو گود نکنی، سعی کنی که دنبالچتون رو اکتیو نگه داری. 3 2 1. به سمت جلو خم میشین، میرید به سمت عقب توی حرکت پلنک، نگهش میداریم. 5 4 3 2 1. میریم روی شکممون، پیشونی رو رها میکنیم، دم میگیریم، قفسه سینه رو باز میکنیم، سرشونه ها رو از گوش دور میکنیم. اگر امکانش هست آرنجامون رو صاف میکنیم. اگر به کمرمون فشار میاد آرنجا رو شکسته نگه میداریم. بازدم، سگ سر به پایین، نگهش میداریم. 3 2 1. دم میگیریم، پای راستمون رو میکشیم به سمت بالا، بازدم، پای راستمون بین دو تا دستامون جلوی متمون هستش، روی پاشنه عقبی میچرخیم. جنگجوی شماره 1، دستا به سمت بالا، جنگجوی شماره 2، بازدم، بدن رو میچرخونیم به پهلو، نگهش میداریم. آروم آروم زانوی پای جلویی رو صاف میکنیم. اینجا میتونید از آجرتون استفاده کنید. دست راست کشیده به سمت راست جلوی مت، روی آجرمون حرکت تریکوناسانا، مثلث، نگاه به سمت بالا. اگر گردن درد داری نگاه به سمت روبرو. باقی میمونیم و بعد دستمون رو میاریم جلوی متمون، پاها رو میکشیم کنار هم دیگه، بدن رو به سمت جلو میگیریم، قد بالا، تن بلند، عضلات پشت پامون اکتیو، به سمت جلو رها میشیم، زانوها رو خم میکنیم، دم میگیریم، دست بالای سر، حرکت صندلی، نگهش میداریم. 3 2 1. بازدم به سمت جلو، قدم برمیداریم به سمت عقب، حرکت پلنک، یه بار دیگه نگهش میداریم. 5 4 3 لبخند، 2 1. بازدم، سگ سر به پایین، پای چپمون میره به سمت بالا، کشیده کشیده کشیده، پای چپ بین دوتا دستا، جنگجوی شماره 1، سمت چپ، دستا بالا، دم، بازدم، بدن رو میچرخونیم به پهلو، جنگجوی شماره 2، آروم آروم زانوی پای جلویی رو صاف میکنیم، حرکت تریکوناسانا، ترایانگل، مثلث، دم و بازدم، دم و بازدم،
دستامون رو میذاریم جلوی متمون، پاها رو میکشیم جلوی مت کنار هم دیگه، قفسه سینه به سمت جلو، قد بالا تن بلند میشه، خم به جلو، زانوها رو خم میکنیم، دم میگیریم، دستا بالای سر، حرکت صندلی، نگهش میداریم. 3 2 1 و میایم به سمت بالا، دستا جلوی قفسه سینمون. پای راستمون رو میکشیم به سمت بالا، زانوش رو نگه میداریم. 3 2 1 پامون رو میاریم میذاریم روی رویه پای چپمون. میتونیم همینجا باقی بمونیم یا اگر امکانش هست دست راستتون رو از پشت بیارین و پاتون رو بگیرین و بعد تعادلتون رو حفظ کنید. دم و بازدم، دم و بازدم، دم و بازدم و بعد رها میکنیم. همین کار رو میخوایم برای جهت مخالفمون بکنیم. یا اینکه میتونیم پامون رو بیاریم بالا همینجا بمونیم، یا اینکه میتونیم توی حرکت درخت باقی بمونیم، یا اینکه میتونیم پامون رو روی رویه پای چپمون نگه داریم، راستمون نگه داریم پای چپ رو، یا اگر انعطافش هست همزمان سرشونه هم کشش رو داریم و انگشت شست پای چپمون رو میگیریم توی حالت هفت لوتس ایستاده، تعادلمون هم حفظ میکنیم، نقطه دیریشتی رو داریم، دم و بازدم و رها میکنیم. دم میگیریم، یه بار دیگه پای راست رو میاریم به سمت بالا، میتونیم همینجا بمونیم، میتونیم دستمون رو زیر پامون قلاب بکنیم، تعادلمون رو حفظ کنیم و بعد پامون رو صاف بکنیم. میتونیم از کمربند استفاده کنیم یا اگر دستمون میرسه انگشت شستمون رو میگیریم، پامون رو کشیده نگه میداریم. میتونید کنار دیوار یا صندلی هم این کار رو انجام بدید و بعد رها میکنید. جهت مخالف تو هر وضعیتی که براتون راحت هستش همون کار رو انجام بدین لطفا. دم و بازدم، دم و بازدم، دم و بازدم و رها میکنیم. دم میگیریم، دستا بالای سر، بازدم خم به جلو، به عقب قدم برمیداریم، حرکت سعی سر به پایین، زانوهامون رو میشکنیم توی حرکت تیبل تاپ با زانوی بلند شده. 3 2 1 زانو رو میذاریم روی متمون، آجرامون یه بار دیگه برمیداریم، آجرمون رو مثل ابتدای کلاسمون میذاریم، دستامون رو میذاریم روی آجر، میریم به سمت عقب و تا جایی که امکانش هست قفسه سینه رو میفرستیم به سمت متمون، پشتمون رو کشیده نگه میداریم. دم و بازدم، دم و بازدم. اگر این ارتفاع براتون زیاده میتونید کوتاه‌ترش بکنید. دم و بازدم، دم و بازدم و رها میکنیم. آجرمون رو میاریم میذاریم زیر زانوهامون. گفتم بدون آجر هم میتونید انجام بدین، آجر یه مقداری عمیق ترش میکنه. روی ساعدمون قرار میگیریم، دست چپمون کشیده تا جایی که امکانش هست میره به سمت جلو. دم و بازدم، جهتمون رو تغییر میدیم. میایم به سمت بالا، آجرامون میذاریم روی متمون و روی مت میشینیم. پاهامون رو میذاریم پشت آجرمون، پاهامون رو باز میکنیم. پشتمون صاف هستش، بالا تن صاف هستش، دستامون دو تا سمت پهلوی بدنمون، فکر کنم میدونید میخوایم چه حرکتی رو انجام بدیم. انگشتامون رو تاک میکنیم، دم میگیریم، پا رو میکشیم به سمت وسط، پای چپ میره به سمت پهلو، پای دیگه 1. حتی میتونید بدون دستتون هم انجام بدین اگر امکانش هست. یه بار دیگه هر دو تا سمت، عضلات 4 سررونتون اکتیوه و رها میکنیم. حالا میخوایم یه خورده سخت‌ترش بکنیم، یا اگر براتون امکانش نیستش میتونید همین کار رو یه بار دیگه تکرار بکنید. این بار میخوایم 2 تا آجر بذاریم و یه مقداری سخت‌ترش بکنیم و برای اینکه راحت تر بشه یه خورده یه پامون رو انجام میدیم و بعد پای دیگر رو تکرار میکنیم. پا رو بلند میکنیم، 1 2
3 4 میدونم و 5 رها میکنیم. اگر نیاز شیکی به عضلاتتون بدین و جهتتون رو تغییر میدیم. 1 2 3 زانوها کشیده، 4 زمیم جلوتر و 5 رها میکنیم. یه شیکی به پاهامون میدیم، آجرامون رو میذاریم یه گوشه، یه کوچولو میریم روی کورمون کار کنیم قبل از اینکه به پشتمون بخوابیم. یه مقداری بدنمون رو میدیم به سمت عقب، یکی از آجرامون رو برمیداریم و میتونید پاهاتون رو بلند کنید، میتونید پاهاتون رو بذارید روی متتون. بعدن یه مقداری میره به سمت عقب، میشه 1 2 3 4 5 6 شما میتونید 7 8 عضلات کور اکتیو، 9 و 10 رها میکنید. حالا میخوایم همین کار رو انجام بدیم با یه زانوی بلند شده و آجرمون رو از زیر پامون ببریم. 1 2 بدنمون به سمت عقب، 3 4 5 حالا جهت مخالف، 1 2 3 4 و 5 رها میکنیم. اگر نیاز استراحت کنید میتونید انجام بدید، اگر نه همراه من میشین. پای راستمون 1 2 بدن به سمت عقب، 3 4 و 5 1 2 3 4 و 5 پاتون رو دستاتون رو دور پاتون رول میکنی، سرتون رو به زانوهاتون نزدیک میکنی، به پشتتون دراز میکشی. زانوهاتون رو بغل میکنین، گودی کمر رو پر میکنین، سرتون رو بلند میکنین، به زانوها نزدیک میکنید، نگهش میدارین. 3 2 1 پاهاتون رو کشیده میبرید به سمت بالا، انگشتای اشارتون رو میبرید به سمت انگشتای پاتون. 1 2 3 4 5 و رها میکنید. یه بار دیگه زانوها رو میکشید داخل شکمتون، گودی کمر رو پر میکنید. پای راست داخل شکم، پای چپ کشیده تا جایی که میتونید زانو رو به خودتون نزدیک میکنید. نفس میکشید، زانوی راستتون رو میبرید به سمت چپ، صورتتون میچرخه به سمت راست، تویست. جهتتون رو تغییر میدیم، پای راست کشیده، پای چپ داخل شکم. زانوی چپ رو میفرستید به سمت راست، صورتتون میچرخه به سمت چپ. سرشونه ها روی مت، نفس جاری و رها میکنید. اگر حرکتی هست که میخوان اینجا انجام بدین میتونید انجام بدین، اگر نه همراه من میشین. پای راست به راست، پای چپ به چپ، عضلات بدنتون رو رها میکنید، کف پاها رو رها میکنید، انگشتای پا به 2 تا سمت مت سنگین میشه، زانوها میچرخه به سمت چپ و راست، قسمت داخلی رونتون، لگنتون، پاهاتون ریلکس میشه، گودی کمرتون پره، نافتون به سمت مته، لگنتون رها و ریلکسه. اگر فشاری توی کمرتون دارید میتونید زانوهاتون رو خم کنید و روی کف پاهاتون باقی بمونید که فشار از روی قسمت پایینی کمرتون برداشته بشه. تک تک انگشتای پاتون رو رها میکنید، انگشت کوچیک، انگشتای وسط، انگشت شست، پاشنه، کف پا، عضلات رویه پا، مچ پا، عضلات ساق پا رها میشه، ریلکس.
کاسه زانو، عضلات ناحیه زانو، 4 سر رون روی رون، همسترینگ، پشت پا، رها و ریلکس. استخوان‌های لگن رو میفرستیم به سمت جاذبه زمین. استخوان دنبالچه ریلکس روی مت. شکمتون ریلکسه، عضلات کف لگن ریلکسه. از پایینی ترین نقطه کمرتون، از پایین ترین قسمت ستون فقراتتون آروم آروم بند مهرهای کمر رو رها میکنید. عضلات فیله رو ریلکس میکنین. پهلوها ریلکس به 2 سمت بدن عین یک قالب یخ رها میشه. مهرهای کمر عین دونه های تسبیح دونه به دونه تصور کنید که روی مت آزاد میشه. سرشونه ها، کتف، ترقوه، عضلات بازو، آرنج، ساعد، مچ دست، انگشت کوچیک، انگشت وسط، انگشت اشاره و انگشت شست رها و بی حرکت باقی میمونه. پشت دست ها به سمت مت، به سمت زمین آزاد میشه. کف دست ها به سمت آسمون. دست ها بی حرکت و ریلکس. عضلات بدن رها و آزاد بدون هیچ تنشی، بدون هیچ فشاری، در طبیعی ترین حالت ممکن، درست مثل زمانی که خواب هستید. بند مهرهای گردن رو رها میکنید. سرشونه ها رو ریلکس میکنید. عضلات صورت رو ریلکس میکنید. کف سر عین یک قالب یخ ذوب میشه به سمت مد، فرو میره در زمین. پوست پیشانی رها، عضلات پیشانی ریلکس. خم ابروها رو باز کنید. شقیقه ها رو آزاد کنید. تک تک تارهای موهاتون رو تصور کنید که رها و ریلکس باقی میمونن توی این لحظه. بینی، چشم ها، پلک، گونه ها، فک، دهان، چانه رها میشه. قفل چانه رو آزاد کنید. بین لبهاتون فاصله‌ای هست. اجازه بدین که نفستون در حالت طبیعی از بینی، از دهان عبور کنه. گردش هوا رو روی پوست صورتتون، روی پوست بدنتون احساس کنید. بی حرکت برای چند ثانیه اینجا باقی بمونید در سکوت و در رهایی کامل. با یه حرکت کوچیک توی دستاتون، توی پاهاتون به آرومی بدن فیزیکی رو بیدار کنید. آگاهی رو به لحظه حال برگردونید. ذهنتون رو هوشیار کنید. میتونید خودتون رو در آغوش بگیرید. زانوهاتون رو بغل کنید داخل شکم. به خودتون با چشم‌های بسته لبخند بزنید. از خودتون تشکر کنید برای این لحظه، برای تایمی که برای خودتون گذاشتید. اگر چیزی هست که نیاز به خودتون اینجا بگین، مثلا دوست دارم، بهت افتخار میکنم یا هر چیز دیگه‌ای که دوست دارید به خودتون بگین،
و بعد با یه لبخند روی صورت با چشمای بسته به آرومی به هر سمت از متتون که براتون راحت هستش رول میشین و به کمک دستاتون بلند میشید و روی مت میشینید. کف دستا رو به هم دیگه میمالید، یه گرمایی ایجاد میکنید و گرمای دستاتون رو روی قسمت‌های مختلف بدنتون، بازوهاتون، سرشونه هاتون و زانوهاتون میکشید و بعد به آرومی پلک میزنید و بیدار میشید. نماسته. مرسی از اینکه یک بار دیگه همراه من اومدید روی متتون و یوگا کردید. لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید لطفاً و اگر دوست داشتین با من بیشتر یوگا کنید از لینکی که برای شما توی کپشن گذاشتم میتونید عضو سمی یوگا پلاس بشین و همراه من و مربی‌های دیگه تمرین یوگا داشته باشین. و اگر دوست داشتید که همراه ما دوره مربیگری یوگاتون رو بگذرونید از لینکی که برای شما گذاشته شده میتونید اطلاعاتش رو بخونید. به خانواده یوگایی ما خوش اومدید.